سلام. من من رفته بودم کلاس دکتر فروغمند، همه اینجا هست. مگه قرار نبود شما امروز درس بدین؟ جدی میگی؟ فکرم قرار شده فیلم ببینیم. نمیدونم، من فیلم رو فرستادم، گفتم اگه خوبه ببینیمش. میخواین ببینیمش؟ من درس زیادی حاضر نکردم، یه چند تا کامنت در ادامه حرفای دفعه پیش دارم، ولی در حد یک جلسه نیست. شاید این کار بخوام اونا رو بگم فیلمو چیز کنه، فیلمو تحت تاثیر قرار بده. فیلمو حروم کنه، چون اون وقت فیلم رو کامل نشه. چقدر زمان اون فیلم؟ تمام نیست، میتونی ببینی چقدره؟ زمانش 33 دقیقه است. خیلی کوتاهه پس. آره باشه، پس میخوای من اول حرفامو بزنم که بی‌مزه تره، بعد فیلمو ببینیم. اینه الان میبینی؟ آره نظرم Bandit Infrastructure for Personalized Recommendations. خب همه چی اوکیه؟ صدا و تصویر و صفحه و اینا؟ بله. خب من واقعا خیلی کم، یعنی اصلا فکر کردم که من قرار نیست درس بدم، ولی یه چند تا نکته کوچیکی که فکر کردم در ادامه حرفای دفعه پیش، اینا رو بدم نمیاد که در فرصتی که هست بگم بهتون، ولی خب خیلی هم دقیق بهشون فکر نکردم. حالا میگم دیگه، مطرح میکنم با هم سمتش صحبت کنم. پس من مرور کنم حرفمو دفعه قبل. من یک تلاشی کردم برای یک حمله دیگری به مسئله وام، منتها مسئله رو ساده کردم و اینجوری شروع کردیم که ما فرض می‌کردیم که هر دفعه یک مشتری مراجعه میکنه و ما باید تصمیم بگیریم بهش وام بدیم یا ندیم، و بعد از که تصمیم بگیریم هم معلوم میشه که این مشتری باز پرداخت خواهد کرد یا نه. که خب این یک مقداری کامپوننت های غیر واقعی درش هستی که معمول در واقعیت اینطوریه که این که مشخص بشه که طرف باز پرداخت میکنه یا نه بلافاصله مشخص نمیشه، بعد از گذر زمانی مشخص میشه که در این فاصله ما باید آدمای دیگه هم تصمیم بگیریم. خب این ماجرا رو میتونه خیلی پیچیده‌تر بکنه. منتها تصورمون این بود که هنوز توی این مسئله ساده یک اجزایی وجود داره که اونو از مسائل کلاسیکی بررسی کردیم متمایز میکنه. خب نمادگذاریامون رو مرور کنیم. XT بردار ویژگی‌های مشتری بود که مراجعه میکرد. تصمیم گیری ما با AT مشخص میشد، یعنی کنشمون که 1 یا 0 بود بر اساس اینکه وام بدیم یا ندیم. 1 یعنی وام دادن. اینکه مشتری نهایتاً وامش رو باز پرداخت میکنه یا نه با YT مشخص میشد که اونم 0 یا 1 بود. 1 به معنی عدم باز پرداخت، یعنی یک حالت بد برای ماست. یه C وجود داره بین 0 و 1 که این C اصولاً سود ما از در واقع از تخصیص از دادن وامه. بنابراین ما به طور آماری به ازای هر مشتری که بهش وام میدیم امیدریزی سود C خواهیم داشت. برای کسایی که وامشون رو برگردونن خب بنابراین سود خالصمون میشه C. برای اونایی که وامشون رو برنگردونن یه زیان یک واحدی در نظر گرفتم، بنابراین در واقع سودمون میشه 1/C، یعنی سودمون میشه C/1، یعنی زیانمون میشه 1/C. بنابراین بر اساس زیان وقتی بنویسمش، زیان هر دور میشه AT ضرب در YT/C، به خاطر اینکه AT اگه 0 باشه یعنی شما وام ندادین، بنابراین اتفاقی نخواهد افتاد. اگه AT 1 باشه بر اساس اینکه YT 0 یا 1 باشه ما سود یا زیان میکنیم. حالا این سود و زیان و مقدارش رو گذاشتم C و 1/C، در واقع پارامتر آزاد و با C چیز که تنظیم. خب یه کمی در مورد که رگرت رو چجوری تعریف کنیم صحبت کردیم دفعه پیش. من روند فکری رو مرور کنم. گفتیم که اگه که مدل تصادفی داشتیم، یعنی اگه که میدونستیم که در واقع با داشتن بردار ویژگی‌ها میتونستم یه احتمال عدم باز پرداخت محاسبه کنم، نحوه محاسبه‌اش هم میتونه خیلی عمومی‌تر از این مدل لاجستیک رگرشنی باشه که اینجا دارم در نظر میگیرم. بنابراین من یه فضای ویژگی‌ها دارم مثل x بزرگ، به ازای هر ویژگی مثل x کوچیک من میتونم احتمال عدم باز پرداخت مشتری با این ویژگی رو حساب کنم. خب طبیعتاً به ویژگی‌هاش ربط داره، بنابراین یه تابع px خواهم. حالا وقتی میخوام ببینم به کسی وام بدم یا نه، خب یه مشتری اومده، من x رو مشاهده کردم، پس میتونم احتمال 1 بودن وایش رو حساب کنم.
بنابراین امید ریاضی زیان من میشه امید ریازی این کمیت که خب سی که یه عدد ثابت ایتی را میتونم یه بار صفر بذارم، صفر که بذارم که این صفره، بنابراین ببینم وقتی وام بدم امید ریاضی زیانم چیه که میشه امید ریازی وای تی منهای سی که میشه پی ایکس تی منهای سی. خب برای من مهمه که ببینم این عدد مثبت یا منفی. اگه مثبت باشه یعنی که من امید ریاضی زیانم مثبته پس بهتره وام ندم، اگه منفی باشه یعنی امید ریاضی زیانم منفیه پس بهتره وام بدم. اوکی. پس اگه که مدل تصادفی می داشتیم و اگه میتونستیم احتمال عدم باز پرداخت رو برای هر بردار ویژگی یا هر ویژگی حالا به طور کلی، چون میگم این فضای ویژگی ها رو میتونم میشه ابسترکت کلی بگیرم، هر در واقع مقدار ویژگی میتونستم احتمال عدم باز پرداخت حساب کنم. مسئله خیلی ساده بود، اونایی که احتمال عدم باز پرداختشون از 30 بیشتره رو وام نمیدادم، اونایی که کمتره رو وام میدادم. مسئله اینه که ولی خب من نمیدونم این تابع اگر هم مدل احتمالاتی وجود داشته باشه، مسئله شناختن یا لرن کردن این تابع پی ایکس در طول زمان. ولی اگه مدل تصادفی وجود نداشته باشه چی؟ کاری که کردیم اینه که از این جواب در حالت تصادفی الهام گرفتیم و یه تابع رگرتی پشیمانی تعریف کردیم. پشیمانیمون هم این بود که گفتیم که ما اگه خانواده از توابع در نظر بگیریم که اینا قرار نقش این پی ایکس های بالقوه رو ایفا کنن، من میتونم با بهترین اینا خودم مقایسه کنم. اگه فرض کنم که تابع پی ایکس یکی از ایناست، مثلا تابع اف کوچیکه، خب اون وقت هر کسی که افش از سی کمتر بود من وام میدادم، من بقیه رو نمیدادم، من برای این زیانم میشد این مقداری که اینجا میبینیم و خب مینیمم میگیرم رو همه افای کوچیک و بعد الگوریتم خودم با این مقایسه میکنم. من برای این میشه تعریفم از تابع پشیمان. خب حالت خاص میتونه این باشه که من خب من اومدم این فضای ویژگی رو باز برای سادگی مجموعه ویژگی‌های بالقوه رو یه مجموعه متناهی گرفتم که البته اینم با ساده سازیه، چون خیلی وقت ما با ویژگی‌های با مقادیر پیوسته سر و کار داریم، من این فضای ویژگی رو نامتناهی، ولی حالا در اون حالت هم میشه گسسته سازی کرد فضای ویژگی رو متناهی. اگه این فضا رو متناهی و n عضوی بگیریم، اون وقت یه حالت خاص اینه که شما هیچ قید پیشینی روی اون تابع پی ایکس نذارید، یعنی این خانواده اف رو بگید همه توابع از ایکس به صفر، یعنی مکعب n بزرگ بودی. اوکی. خب یه مشاهده جالبمون این بود که توی این تعریف از رگرت واقعا مقدار اف خیلی مهم نیست، بلکه این لول ست هاشن که اهمیت دارن، لول ست های نظیر مقدار سی. بنابراین اگه من اسم این موجود رو بذارم یو که این توی اسلاید بعدی این کارو کردم، یو رو گرفتم اون جاهایی که اف هستی کمتره، من یعنی یه ناحیه‌ای به وجود میاد توی فضای ویژگی، این مثلا فضای ایکس بزرگ باشه، یه ناحیه‌ای مثل یو دارم که من کسایی که ویژگیشون توی این بیفته رو در واقع بهشون وام میدم. بنابراین میشه در این حالت در واقع زیانم میشیم این موجود جمع همه وایتی منهای سیا و ایکس تیایی که توی یو میافتن و اینو خب حالا متناسب با هر اف کوچیکی یه یو کوچیک دارم، بنابراین میتونم بگیرم خانواده از یو ها رو متناسب با اون خانواده از اف ها. پس این دفعه یه یو دارم، یه خانواده یو دارم که زیر مجموعی از این خانواده از زیر مجموعه ایکسه، نواحی در واقع نواحی مناسب برای وام دادن، یه مجموعه از نواحی بالقوه و حالا با بهترین اینا مقایسه میکنم الگوریتم و این میشه تعریف جدیدم از پشیمانی. پس به جای توابع میرم سراغ نواحی قبول مثلا توی فضای ویژگی. دلیل اینکه این کارو میکنم اینه که واقعا اون تابع فقط ناحیه قبولشه که تاثیر داره توی تعریف. خب این یه نکته جالبی داشت این کار، اونم این که مثلا تو حالتی که فضای ویژگی ها متناهی بود، خب توابع اف که میتونستن احتمال نسبت بدن یه مجموعه نامتناهی پیوسته بود، میشه مکعب توپر. ولی نواحی زیر مجموعه ایکس یه وقتی ایکس مجموعه نسبیه، نواحیش 2 به توان ان تا حالت بیشتر ندارن، یعنی در واقع این یو میشه رؤوس این مکعب که مجموعه متناهی. خب این خیلی اتفاق مهمی، اولین ریزالتی که میتونستیم به دست بیاریم از همینجا در میومد، به خاطر اینکه من میتونستم همه این نواحی ممکن و حتی تو این حالتی که من همه چیز رو بخوام در نظر بگیرم محدودش نکنم، همه نواحی ممکن رو به عنوان یه مشاور در نظر بگیرم و چیز کنم
و از اون الگوریتم XP4 استفاده کنم. خب اولین نکته این که من دفعه قبلی اشتباهی توی این اسلاید کردم، اونم این که الگوریتم XP4 یک بار به ریزالتش برگردیم و مرور کنیم. الگوریتم XP4 کجاست؟ XP4 کجایی؟ ادورسریال لینیر بندیت که نیست، این استوکاستیک لینیر بندیت، این XP4. ببینید این کران الگوریتم XP4 این شکلی بود، یه مسئله کی آرم بندیت داشتیم و یه مش مشاور که اینا هر دور بازی پیشنهاداتی به ما میدادن و ما میتونستیم که روشی داشته باشیم که به نسبت بهترین مشاور پشیمانیش از این مقدار کمتر باشه. اینجا چی در کران پشیمانی هست؟ یکی افق زمانی n کوچیک، یکی تعداد دسته ها k کوچیک، یکی لگاریتم تعداد مشاورا. خب پس این کران یادتون باشه رادیکال n k لاگ n. حالا اگه اینو برگردیم به مسئله خودمون اپلای کنیم، تعداد مشاورای ما 2 به توان n، درسته؟ اینجا n هم که n، k رو حق دارم 2 بگیرم به نظرتون؟ اصلا این حالت خاصی از مسئله مشاوران هست یا نه؟ یه بار دیگه دقیق تر به این استدلال نگاه بکنیم. هیچ نظر دهنده‌ای هست که نظری بده؟ خب چرا نبود؟ چی؟ خب هست دیگه، یعنی هر کدوم از این بچه جوری باشه بعد اینجوری باشه که تو هر موقعی ما از همه مشاورا بتونیم نظر بدیم که الان من وام بدم یا ندم، میتونیم کار بکنیم. درسته. این کانتکست و اینا رو چیکارش میکنید؟ XT رو خب اینجوری که یه تکنیک آنلاین لرنینگیه در حقیقت دیگه، که ما به مشاورا اینجوری نیست که مشاورا فقط بشیم یه تی بدیم و نظر بدیم، تی یا گذشته رو بدیم نظر بدیم، میتونیم تی یعنی همه گذشته تی و علاوه بر اون ایکس تی رو بدیم، بعد نظرشون رو بپرسیم. حالا طبق حالا از دید ما یعنی یا طرف هر کدومشون یا یک گفته یا صفر گفته و میتونیم طبق نظرش عمل کنیم. و نکتهش اینه که بعد نتیجه الگوریتم ما هم دوباره فقط بر اساس ایکس تی قضاوت خواهد کرد، یعنی واقعا یه الگوریتم مجاز هست. بله دیگه، چون مشاورا اینطوریه. اوکی، خیلی خوب. پس این کرانی که اینجا نوشتم غلط بود، درسته؟ من باید که کیمو بگیرم 2 که اثری نداره، مهمتر از اون که لگاریتم تعداد مشاورا رو باید بذارم اینجا که n نه 2 به توان n. بنابراین کرانی که از XP4 به دست میاد هست اینکه پشیمانی کمتر از رادیکال n ضرب در n بزرگ، درسته؟ این در واقع هست لگاریتم چیه؟ کمتر از اینه، درست. خیلی خوب. خب این خیلی بهتر از دفعه قبل شد دیگه. پس یک کران رادیکال n کوچیک در n بزرگ به دست آورد. خب حالا کاری که من دفعه قبل کردم اینه که اینو کسی سوال بفهم. سلام. ببخشید این چیز قبلی الان چرا تعداد اکشن رو ما گرفتیم 2 تا؟ یعنی احساس کنم ریگرتمون بر اساس تعداد اکشن 2 تا نیست. خب نکته اینه که هر کسی که میاد من باید تصمیم بگیرم وام بدم یا ندم. من به نظرم 2 تا اکشن بیشتر نداره. حالا این تصمیم رو مشاورا بر حسب ویژگی‌های این آدم میگیرن، ولی بالاخره اونها یه سری مشاورن دیگه. من قراره که به خوبی یکی از اونها بهترین اونها کار کنم. یعنی پیچیدگی‌های
بردار ویژگی و این داستانا رفته در دل مشاورها به نظر میاد تو این استدلال. تو گروه میگه به شما میگه چی میگه؟ چی میگی هادی؟ نیست. دستم خورد. چی شد؟ من نفهمیدم. دستم خورد. صدام حواسم. خب آقای معصومیان درست شد؟ اوکی. خب حالا کاری که دفعه پیش کردیم که سعی کردیم مسئله رو به شکل یک مسئله ادورسریال لینیر بندیت صورت بندی کنیم. جالبم بود ایده. ببین در واقع ما کاری که کردیم که n تا ویژگی مجموعه ویژگی ها n عضوی بود. درسته؟ گفتیم که هر دور ما باید تصمیم بگیریم که اگه که نفر بعدی که اومد برای تقاضای وام فلان ویژگی رو داشت بهش وام بدیم یا نه. بنابراین به ازای هر کدوم از این انتحالات من باید یه تصمیم وام دادن یا ندادن بگیرم. بنابراین کنشم در دور تیوم یه بردار 0 و 1 به طول n. بردار زیان هم چیه؟ در واقع بردار زیانی که اون ادورسری انتخابش میکنه، دشمن انتخاب میکنه، این شکلیه که توی درایه x تیوم یه دونه وای تی منهای c میذاره، بقیه جاها 0 میذاره. و معنیش چیه؟ معنیش اینه که وقتی که اون بردارش رو مشخص کرد، منم کنشامو مشخص کردم، درایه x تیوم این بردار من نشون میده که من به آدمی با این ویژگی وام میدم یا نمیدم. اگر وام بدم اینقدر زیان میکنم، ضرب این دو تا بردار بنابراین دقیقاً زیان منو خواهد داد. یعنی ضرب AT تیلدا و YT تیلدا دقیقاً همون زیان خواهد شد. بنابراین این صورتبندی واقعاً مسئله رو به یه مسئله خطی دشمنانه تبدیل می‌کنه. مسئله‌ای که ویژگی‌های جالبی داره، این AT تیلدا یه چیزیه با رؤوس، یه برداری از رؤوس مکعب. بنابراین من مجموع کنش ها میتونم بگم رأسای مکعب، یا حالا اگه دوست داشته باشم پوش محدبش رو بگیرم خود مکعب تو کنه. کنش ها از توی یه مجموعه خاصی میان. در واقع یه نکته‌ای که دارن اینه که خب هر دفعه یکی از این درای ها فقط ناصفه، بقیه صفر. من خیلی طولش دادم این مرور رو، ولی به هر حال یه مسئله بندیت خطیه و میشه از کرانه‌های بند خطی استفاده کرد. مثلا بند خطی در حالت کلی بود که یه مجموعه کنش مثل A بزرگ دارم توی RN. بردارهای لاست باید جوری انتخاب بشن که تضمین وجود داشته باشه که لاستمون تو هر دور از یک کمتره، یا حالا از یه عدد ثابتی کمتره که اینجا اینطور هست. لاست ما همیشه از وای تی منهای سی کمتره که یه عدد بین تو بازه منهای 1 و 1. و بعد خب پشیمانی میشه امید زیانی که میکنیم منهای امید زیانی که با یه کنش ثابت میتونستیم بکنیم. کنش ثابت یعنی یه ای تیلدای ثابت، یعنی دقیقاً یه مجموعه یو ثابت که ما آدمایی با اون ویژگی‌های توی یو رو بهشون وام بدیم، بقیه رو نه. کرانای مسئله بندیت خطی دشمنانه رو در این مورد به کار بردیم و همون جواب رادیکال، نه حتی تازه بدتر، جوابای n رادیکال n کوچیک بهمون بهتر میشه فکر کنم. نه آره، و در واقع این حالت نه همین بود دیگه، حالت اولیش n رادیکال n. تو اون حالت خاصی که همه چیزو باید در نظر میگرفتیم، در واقع این کیه اگه مجموعه کنشامون گسسته بود کی تعداد اجزاش بود؟ کی میشه 2 به توان n، لگاریتمش میشه n، پس 2 تا n زیر رادیکال هست، یعنی n میاد بیرون. بنابراین این قدر میشه. این هم که اصلا بر اساس بود خطی بود کرانه جنرالمون، بنابراین انش بیرون. بنابراین جالبه که همون ایده EXP4 جواب بهتری در شروع به ما میده، رادیکال n، در حالی که اینا انشون بیرون. اوکی؟ البته مشکل پیاده سازی داره ها. آره مشکل پیاده سازی داره. درست. خب حالا ما کاری که کردیم این بود که یه کمی از ساختار فضای ویژگی استفاده بیشتری سعی کردیم بکنیم. چجوری؟ گفتیم که فرض کنید این بردارهای ویژگی توی فضای دی بودی نشستن و مجموعه‌های یومون در واقع هم ایده کرنل، این مانا رو بردیم توی فضایی نشوندیمشون، ویژگی ها رو با بعد بنز کافی بالایی که مجموعه‌های ناحیه‌های قبولمون شکل‌های ساده‌ای پیدا کنن، مثلا به شکل نیم فضا بشن. خب این وقتی همچین کاری بکنید، هر زیر مجموعه‌ای از مجموعه بردارهامون نمیتونه یه ناحیه قبول باشه، زیر مجموعه خاصی میتونن باشن. استدلالی کردم دفعه قبل که بگم تعداد چنین چیزایی حداکثر از اردر n به توان دیه.
بنابراین من میتونم که اینجا این کی رو از اردر n به توان d بگیرم و وقتی اینجوری میکنم لگاریتمش یه دی لاگ n بهم میده و حالا دیگه تقریبا به شکل رادیکال n در میاد. بنابراین با دردسر من به یه همچین کرانی رسیدم. ولی نکته جالب اینه که خب همین استدلال میشه توی XP4 هم انجام داد. اگه این فرضیات رو شما فرض کنید پس تعداد یوهاتون حداکثر n به توان d. بنابراین تعداد مشاوراتون حداکثر n به توان d. پس اگر تعداد مشاورها باشه n به توان d، خب اون وقت خیلی کرانه بهتری به دست میاریم دیگه. Rn اون میشه از مرتبه رادیکال n d log n که خب این خیلی از بهترین کران، یعنی خیلی بهتره دیگه، یک پیشرفت قابل توجه. درسته؟ خب من کرانه بهتر از اینی الان بلد نیستم، یعنی اون ایده های تبدیل به ادورسریال لینیر بندیت و اینا به نظر میاد هرچند ایده های جالبی بود خب هنوز یه ایده‌ای هست. حرفی که دکتر فروغمند زد میخوام در مورد اونم آخرین نکته رو در مورد اون الان خواهم گفت. ولی به هر حال به نظر میاد همچنان XP4 نتیجه خیلی خیلی خوبی میده. مشکل همونطور که دکتر فروغمند گفتن پیاده سازیه. من باید که n به توان d تا مشاور رو همزمان هندل کنم و پرفورمنساشون رو دنبال کنم و بهشون وزن بدم و بر حسب این وزنایی که در هر دور وجود داره نظرات اینا رو تجمیع کنم. درسته؟ سوالی چیزی بگی؟ نه بفهم. شاید بشه که مثلا یه جور مثلا به جای اینکه، یعنی منظورم اینه که ببینید ما آپدیت کردنم یه جوری خاصیه دیگه. یعنی اینجا چون ما یه مشاور رو یعنی منظورم اینه که کیا به ما میگن یک، همیشه یک عنصر میاد، اونایی که به ما میگن همه این یو رو روی یک چیز بچینیم، روی لتیس بچینیم. خب همه کسایی که شامل اون اتفاقی که تو اون لحظه، اون ایکس که تو اون لحظه اومده، همه اونا به میگن یک دیگه. یعنی از یه جایی به بالا همه به ما میگن یک. خب یعنی شاید بشه که و اگه ما اون تو اون لحظه خطا کنیم میخوایم همه اونا رو بهشون یه دونه وزن بدی بدیم، یه ضرب کنیم در یکی به توان منهای یه چیزی. منظورم اینه که شاید لازم نباشه که، یعنی شاید یه جوری خوبی بشه پیاده‌سازی کردینو که لازم نباشه که حداقل ببین این اطلاعات رو میشه نگه داشت. لازم نیست همه اونا رو نگه دارین، همه مجموعه رو. با دونستن یه دونه XT میتونین همه اون کسایی که ضرب در یه چیز منفی، ضرب در یه چیزی میشن و نگه دارین. چه بسا یعنی منظورم اینه که بشه همه ماجرا رو یه جوری سریع پیاده‌سازی XP4 واقعا یه جوری سریع پیاده‌سازی کرد. جالبه. من به ذهنم نمیرسه که چرا نشده، ولی خب به هر حال جزئیاتی داره. درست. جالبه. ولی به هر حال یه چیزی که جالبه اینه که خب ایده‌ای که تو کتاب بودیم که مسئله‌های گسترده رو ما پیوسته کنیم و بریم با میرور دیسنت و گریدینت دیسنت و اینا حلشون کنیم. من نمیدونم چجوری باید این مسئله رو پیوسته کرد. یعنی چون که زبان طبیعی بیانش بر حسب یو هاست و یو هازات، مگر اینکه دوباره اینا رو با توابع یعنی دوره برگردونیم این کار، یعنی اینا رو با توابع توی بازه 0 به توان دی سعی کنیم بهشون نزدیک شیم. اینجا بعد روی اون گرادین دیسنت بزنیم، یعنی از داخل مکعب به سمت جواب میل کنیم. بله، فقط نکته اینه که باید یه چیز خطی اون وسط بذاریم، فرض خطی باید بذاریم. یعنی زور ما به چیزایی میرسه که فرض خطی در موردشون داریم. درسته. در واقع میدونین نکته اینه که این نکته اینجاست. در واقع میتونم به جای انتخاب یه رأس از مکعب یه نقطه از داخل مکعب انتخاب کنم که معنیش چیه؟ معنیش اینه که وقتی کسی با فلان ویژگی اومد با چه احتمالی بهش وام میدم. پس این احتمال فرق داره با اون احتمال عدم بازپرداخت. احتمال عدم بازپرداخت مدل تصادفی در رفتار مشتری بود. خب من چون الگوریتمم رندومایز کنم و بگم با فلان احتمال بهش وام میدم و اینجوری خب طبیعتا خطی هم هست لاست، بخاطر که اون ریاضی خطی.
ولی خب من هنوز راهش رو بلد نیستم که چجوری اینو درست میگی. همون یعنی چی شو الان مشکل چیه؟ کجای کار بدیهی نیست که باید چی کارش کنی؟ مشکل اینه که خب ادورسریال لینیر بندیت که جوابش خیلی بد بود. من الان جواب چیز داری، لاگ ان داری، رادیکال لاگ ان داری. درست. این روش خطی سازی کار نمیکنه، یعنی کار خوبی نمیکنه. درسته، راست میگی. یعنی بعد یعنی مشکل اون تابع لوژاندر و اینا با اونم نمیشه احتمالاً بهترش کرد. نه خب حالا من بذار پس آخرین نکته‌مو بگم حالا که مربوط به حرفی که دکتر فروغان دفعه قبل زدن، اونم که استفاده از کرانهای عمومی بندیت خطی دشمنانه شاید که خیلی اسراف باشه، به خاطر اینکه ما چیزی بیش از این داریم که وای هامون جوری انتخاب شدن که ضربش تو همه ای از یک کمتر باشه. این وای اگه میخواست جوری باشه که ضربش تو همه اینا از یک کمتر باشه، کافی بود که نرم یکش از یک کمتر باشه. درسته؟ اگه شما یه برداری دارین که درایه‌اش صفره که وقتی در وای ضرب می‌کنید میشه جمع یه تعدادی از درایه‌های این، و اگه جمع قدر مطلق اینا از یک کمتر باشه خب جمع هر تعداد درایه‌اش هم از یک کمتره. من برین فضای یعنی بردارای لاس هم علل اصول من میتونستم از بردارای با نرم یک کمتر از یک انتخاب کنم. این چیز خیلی بیشتریه در عمل. من می‌دونم اینجا دشمن من همیشه بردار لاس انتخاب می‌کنه که نه تنها نرم یکش از یک کمتره بلکه نرم صفرش هم یک، نرم صفرش هم از یک بیشتره. و خب حرف این بود که شاید بشه با این استراکچر بسیار شدید اضافه به کرانهای بهتر از این عدد، این کرانهای عمومی رسید. خب من میخوام بگم که نمیشه رسید، ادعام اینه. استدلالم هم شاید خیلی، یعنی نمیدونم شما حالا با این استدلال متقاعد میشین یا نه. در واقع من میخوام یه کران پایین بگم و خب ما هیچ وقت هم در کران پایین صحبت نکردیم و از اون فصل فریدیم، منم خودم نخوندم خیلی اون فصل، ولی احساس میکنم که ابزارهایی که تو اون بخش کرانهای پایین استفاده میشه و کمی پیچیده است و از اینفورمیشن تئوری این استفاده میشه، به خاطر اینه که اونجا داره سعی میکنه کران پایین برای مسائل استوکاستیک پیدا کنه. ببینید برعکس همه در واقع توی کران بالا پیدا کردن ادورسریال سخت‌تر از استوکاستیکه، چون ادورسریال ستینگیه که دست دشمنو بازتر میذاره. خب به همین دلیل برای لوور باند دادن، برای کران پایین دادن باید ادورسریال ساده‌تر از استوکاستیک باشه. یعنی شما وقتی می‌خواید بگیم که از یه حدی بهتر نمیشه انجام داد، خب اگه بتونید یه دشمن با دست بازی رو تصور کنید، خب راحت‌تر می‌تونید چیز کنید دیگه، الگوریتم‌ها رو آزار بدید. بنابراین من حسم اینه که دلیل اینکه اون بخش پیچیده تریه از این چیزی که من می‌خوام، استدلال من ساده‌تر از استدلال‌های تیپیکال لوور بانده، به خاطر اینه که اونجا تمرکز رو لوور باندهای حالت استوکاستیکه. من می‌خوام برای حالت ادورسریال یه لوور باند بدم. حالا ببینید شما با این لوور باند خوشحال هستید یا؟ پس ادعای من اینه که پس مسئله بندیته. اصلا این کارو میکنم. میخوام بگم که مسئله رو اصلا بندیتش هم بردارید، بگیرید یادگیری برخط. مسئله یادگیری برخط خطی و دشمن. پس مسئله چیه توی یادگیری برخط؟ اینه که شما یک مجموعه کنش دارید باز مثل A، یه مجموعه‌ای دارید مثل L که نمیگم کل اون بردارایی که ضربشون توی A کمتره، میگم یه زیر مجموعه از اوناست، زیر مجموعه از وایهای توی آردیه که ضرب داخلی وای و A کمتر مساویه که برای هر A توی A. خب اتفاقی که میفته اینه که در هر دور T یادگیرنده یه AT توی A انتخاب میکنه، دشمن یه YT توی A انتخاب میکنه، بعد زیان میشه ضرب AT و YT به اضافه اینکه یادگیرنده YT را مشاهده میکنه. پس همونطور که قبلا بارها صحبت کردیم، فرقش با مسئله بندیت اینه که یادگیرنده کل بردار زیان YT رو میبینه، نه فقط مقدار زیان. و خب این بخشی از
سختی های مسئله بندی تو از بین میبره. ما در بندیت بخشی از داستانمون اینه که چجوری این وایتی که واقعا بوده رو تخمین بزنیم فقط با دونستن تابعیت. این دفعه میگم مثلا کل وایتی رو فرض کنید داشته باشیم، بنابراین احتمالاً این مسئله ساده تر از این حالیتی که ما اینجا قرار بود از این استراکچر خاص وایتی تیلدا استفاده کنیم و راحت تر تخمینش بزنیم. من مثلا میگم که فرض کنید وایتی تیلدا رو به شما خواهند داد. خب میخوام بگم بازم خیلی کار زیادی از دستمون بر نخواهد. خب حالا دو تا حالت رو، خب همین حالت رو بس بیاین بررسی کنیم. فرض کنیم که A ما هست 0 و 1 به توان D، حالا یا 0 و 1 بس بازه 0 به توان D، خیلی فرقی نمیکنه. فرض کنید که Y مون L مون هست بردارایی که وای آی یه آی وجود داره که وای آی 1 یا منهای 1 و بقیه وای جی ها 0 خب بنابراین این وایامون هم همون استراکچر شدید رو دارن، همیشه یه درایشون 1 یا منهای که بقیهش 0. خب و همین من میخوام بگم که تو این ستینگ هم ادعای من اینه که پشیمانی در این حالت از رادیکال n اضافه در از رادیکال d اضافه در میخواین این بود رو همون n بگیریم که با نمادهای قبلیمون یکی باشه. خب ادعا اینه که پشیمانی از رادیکال n اضافه در n کمتر نخواهد بود، حتی در نسخه آنلاین لرنینگ. اوکی. خب حالا اثبات هم چیه؟ اثبات هم اینه که یک دشمن تصادفی تصور بکنی. اثبات دشمن هر بار آی رو به تصادف از 1 تا n و وای آی رو به تصادف 1 نواخت. به تصادف 1 نواخت از مثبت منفی 1 انتخاب. خب حالا ببینید که چه اتفاقی برای ما میفته. خب پشیمانی قراره چی باشه؟ امید ریاضی سیگما AT YT منهای مینیموم روی همه AI عضو A از سیگما A در YT. جاها رو باید که به این شکلی بگم، ضرب داخلی. اوکی. خب حالا قبول دارید که این صفره، به خاطر اینکه شما تو هر الگوریتمی که انتخاب بکنید به هر حال AT بر حسب اتفاقات تا این لحظه تعیین میشه. درسته؟ یعنی شما یه بردار انتخاب میکنید. منتها YT مستقل از کل گذشته داره انتخاب میشه و اون یه درایه ناصف فقط داره. اون درایه هم به طور تصادفی 1 یا منهای 1. یعنی اگه اون درایه ناصفش در برابر 0 قرار بگیره که 0، اگه در برابر 1 قرار بگیره باز به خاطر 1 نواخت
اکونومیک میدن امید ریاضیش صفر. قبوله؟ پس در واقع این امید ریاضی صفر، این صفر. خب حالا این چیه؟ ببینید خب من n تا n دور قراره بازی کنم، تو هر دور n کوچیک دور دارم بازی میکنم، در هر دور یکی از درایه ها به تصادف انتخاب میشه. پس در واقع هم هر درایه‌ای به طور متوسط برای n بزرگ، هر درایه‌ای به طور متوسط n بار انتخاب میشه. درسته؟ این شکل خیلی هم کمکی به درک مطلب نه. پس هر درایه تقریبا n بار انتخاب میشه. درسته؟ خب حالا ببینید این درایه‌ای که n بار انتخاب میشه، هر دفعه‌ای که انتخاب بشه باز به تصادف یک یا منهای یکه. پس در واقع برای هر درایه n تا عدد تصادفی مثبت یا منفی یک داریم. خب وقتی شما یه مش عدد مثبت منفی یک با توزیع یک نواخت با هم جمع کنید، قضیه حد مرکزی میگه که جمع این اعداد تقریبا یه توزیع نرمال با میانگین صفر و با واریانس n داره دیگه. درسته؟ خب اصلا جمع این اعداد رو اسمشو بذاریم مثلا z، هر درایه آیوم، مثلا هر درایه آی تقریبا این قدر داره. جمع درایه هاش رو بذارید z آی. خب حالا کنش بهینه میتونید بگین چه کنشیه نهایتاً بر حسب این زد آی ها؟ ببین یه تصادفی الان اون امید سمت چپیه، یعنی امیده، خب روی وای آی هم هست آیا؟ روی وای هم هست. بعد خب امید، پس وای آی یعنی تصادفیه؟ وای تصادفی دیگه، دشمن داره تصادفی. پس این راستیه چطوری امید نداره؟ اینو گفتم که بگم این زدا هم چون میخوایم ماکسیموم یه سری متقدر تصادفی بگیریم دیگه. درست میگی. در واقع درست. من باید یه جور کانسنتریشن و اینا بگم اگه بخواد استدلالم دقیق تر بشه. ببین من باید چی؟ باید دو مرحله دو تا تصادفی داشته باشیم دیگه. ما باید بگیم به ازای یه وای تی فیکس اون وقت یه حرفی بزنیم. بعد بگیم به احتمال خوبی این وای تی، هر وای تی از این روش بیاد، این اختلاف از اونها بیشتره. درست میگی. استدلالم یکمی میلنگه، ولی فعلا یه لحظه شما این بیاین همین استدلال لنگان رو به انتها برسونیم، بعد ببینیم آیا میشه اون ما باید اون کسی بگیریم که ماکسیموم یه سری از این متغیر نرمالا رو بگیریم دیگه. دقیقاً. در واقع الان زد آی اگه که مثبت بود، یعنی یکا بیشتر از منهای یکا بودن، پس بهتره که ما کنشمون رو صفر بگیریم تو اون درایه. درسته؟ و اگه منفی بود، یعنی که منهای یکا بیشتر از یکا بودن، پس بهتره که کنشمون رو یک بگیریم چون زیانمون تو اون درایه منفی بوده. درسته؟ یعنی اینکه کنش بهینه در درایه آیوم خواهد بود یک اگه که زد آی منفی باشه و صفر اگه که زد آی مثبت باشه. درسته؟ و بنابراین این موجود اوکی. و بنابراین این موجود میشه چی؟ ضرب ای و در واقع این سیگما رو شما میتونید ایش رو بکشید بیرون، ضرب کنید تا سیگما وای تی که در واقع همین زد یک تا زد ان. درسته؟ و میشه ضرب ای در سیگما وای تی میشه جمع زد آی ها روی اون زد آی هایی که
زد آی های منفی بودن، درسته؟ آره مثلا کنیم مثل زد آی منفی ها مثلا خوبه زد آی منفی ها. خب و حالا این موجود چیه؟ دقت کنید که هر زد آی یه متغیر نرماله. یه متغیر نرمال زد آی منفیش یعنی این که یه متغیر نرمال داریم، این مقدار رو براش جمع میزنیم، این مقدارها رو براشون جمع. امیدریزی این مقدار چقدره؟ ببین با احتمال 1/2 که زد آی منفیه و امیدریزیش یه چیزی از جنس انحراف معیارش، درسته؟ یعنی امیدریزی زد آی منفی از مرتبه رادیکال ان انوم. اوکی؟ خیلی خوب. بنابراین وقتی که این عددا رو با هم جمع میزنی از مرتبه n تا دونه n بزرگ تا از ایناست. خب یعنی اینکه این الان میشه تقریبا منهای n بزرگ تا رادیکال n نو که میشه منهای رادیکال n ضرب در n و حالا در حد همین استدلال آبدو خیاری من کار تموم میشه، چون یه منهای رادیکال n ضرب در n اینجا داریم، اینم صفر، تفاضلشون میشه رادیکال n ضرب در n. بنابراین ادعامو کمابیش ثابت. خب حالا ایراد دکتر فروغمن که ایراد کاملا درستی بود این بود که من یکمی در امیدریزی گرفتن اینجا شارلاتان بازی به خرج دادم. در واقع این امیدریزی رو با رو تصادف وای گرفتم، یا لااقل تصادف وای هم گرفتم، در حالی که توی تعریف پشیمانی امیدریزی روی رندومنس الگوریتممه، وای ها قراره دنباله فیکسی باشن. اوکی؟ راه حلش اینه که در واقع این استدلالایی که اینجا کردم و به جای استدلالای امیدریزی استدلالای کانسنتریشنی بکنم، یعنی بگم با احتمال زیاد برای ریالیزیشن این اتفاق میفته که این نزدیک منهای n نه امیدریزیش، اینم با احتمال زیاد نزدیک صفر. بنابراین با یه احتمال مثبتی یه وایی پیدا میشه که این تفاضل از مرتبه رادیکال n ضرب داره. خب و فکر می‌کنم کم و بیش مطمئنم که این کار شدنی، هرچند الان دقیقش نکردم ولی فکر نمی‌کنم خیلی سخت باشه. خب این نتیجه منفی بود متاسفانه، یعنی از یه جهتی جالب بود چون که خب جواب بعضی از سوالای دفعه پیشمون رو فهمیدیم، ولی از یه جهتی ناجالب بود به خاطر اینکه یه مسئله‌ای که به نظر مسئله این ایده جذابی می اومد من شد که اونجوری خیلی کمکی نخواهد. من حرف الکی بزنم. بله خواهش می‌کنم. به نظر میاد که شما خیلی الکی نمیدونم، یعنی یه ذره عجیب نیست الان که وایمون فقط وقتی یه دونه یک داره ما همون کلمه پایین داریم. آره جالبه. ببین یه چیز دیگه ای هم باز یادم افتاد که بگم. ببین الان پس این مسئله آنلاین لرنینگ هم تو این حالت کرانش رادیکال زمان ضرب در بعده. خب در حالی که اگه من A رو میگرفتم سیمپلکس، اگه A هم بود دلتا N یعنی AI که AI ها مثبت و سیگما AI ها یکم و L هم رو میگرفتم اینجا منهای 1 و 1 به توان N، یعنی دوگانه اون مسئله. این دفعه کنش هام نرم یکشون باید که کم باشه، بردارای زیان نرم بی نهایتش. خب ببینید این کاری که ما کردیم اینجا چی بهمون خواهد داد. اگه که من باز کاری که بکنم این باشه که بیام وای آی ها رو تصادفی بگیرم، مشابه اون ایده، مشابه ایده قبلی اینجا چه میشه در این حالت؟ چی خواهد بود؟ این که من بیام وای تی رو در هر گام وای تی رو از مثبت منفی 1 به توان n به تصادف انتخاب کنم.
تصادف و یک نواخت انتخاب کنم. خب حالا باز اگه که به این موجود نگاه کنم، به این چیزی که اینجاست، باز چون وای و یک نواخت و تصادف انتخاب کردم، هر ای بگیریم امید ریاضی این با تصادف روی وای صفره. بنابراین مسئله باز به تخمین زدن این مینیموم منجر میشه. خب ولی خب مینیموم چیه؟ ببینید اینجا وقتی شما یه مش وای، ببینید در واقع این ضرب a، وقتی میخوام یه a فیکس انتخاب کنم باید ببینم که مینیموم از برای a یا توی a از ضرب داخلی a در سیگما وای تی چی خواهد؟ درسته؟ خب باز دوباره به سیگما وای تی که نگاه کنید، سیگما وای تی هر مؤلفش جمع یه مش یک منهاییه که چیزه مستقل از هم. بنابراین سیگما وای تی میشه یک بردار وای بزرگ یک یا همون زد بزرگ یک تا زد بزرگ n، خب که زد آی ها نورمال های با میانگین صفر و با واریانس n هم. خب حالا این چیه؟ وقتی من میخوام یه برداری پیدا کنم از توی سیمپلکس که ضرب داخلیش توی این مینیموم شه، خب باید ببینم مینیموم اینا کدومه دیگه و اونجا رو یک بذارم بقیه جاها رو صفر بذارم. خب مینیموم اینا هم وقتی یه مش نرمال استاندارد دارید، مینیمومشون از مرتبه وقتی که نرمال استاندارد مثلا کات نرمال استاندارد مینیمومش از مرتبه رادیکال لاگ کی. خب اینا چون نرمال با واریانس n خودشون اندازه‌شون رادیکال n یه باشید رادیکال اینا n کوچیکه نمیشه، این n کوچیک چون n کوچیک تا یک ها یک تو هر مؤلفه با هم جمع میشه دیگه، درسته؟ چون زمانمون n کوچیک. خب پس هر کدوم از درایه ها اندازه‌شون از مرتبه رادیکال n، ولی حالا چون n بزرگ تا از اینا رو داریم ماکسیمم میگیریم، بنابراین این موجود از مرتبه منهای رادیکال n کوچیک در لاگ n بزرگ. خب خیلی جالبه برای من این روشنگر. یعنی توی مسئله سیمپلکس بر حسب بود رادیکال لاگ n ظاهر میشه، در حالی که توی مسئله مکعب بر حسب بود خود رادیکال n ظاهر میشه. این اصلا مربوط به خود پدیده آنلاین لرنینگ، ربطی به بندیت نداره به نظر من. چرا اینطوری شد؟ ببینید من باید که این مینیمم رو حساب می‌کردم، درسته؟ درست. این سیگما وای تیپ شبیه دفعه قبل یه مش مؤلفه داره که هر کدوم یه نرماله، نرمالایی با اندازه با واریانس n یا در واقع با اندازه رادیکال n. درسته؟ یعنی این رادیکال n از اینجا میاد، این زمان تکلیفش روشن. خب حالا مثلا اینکه بود چجوری اثر داره. ببینید دفعه قبل من A رو میتونستم دلخواه انتخاب کنم، هر درایش مستقل از قبل مستقل از هم انتخاب میشه. اینجا A باید توی سیمپلکس باشه، بنابراین در واقع این مسئله مینیممش جای اتفاق میفته که یکی از درایه ها یک باشه بقیه صفر. اوکی، پس من باید ببینم اگه میخوام یه درایه رو یک بذارم بقیه رو صفر، مینیمم مقدار این چیه؟ مینیمم مقدارش یعنی که اون زدی که از هم مینیمم کمتره رو باید انتخاب کنم دیگه. خب حالا وقتی شما یه مش نرمال استاندارد دارید، مینیمم از مرتبه وقتی یه دونه نرمال استاندارد منیممش از مرتبه منهای رادیکال n کوچیکه، یعنی از مرتبه همون انحراف معیارش. ولی وقتی تعداد اینا رو زیاد می‌کنید، مینیمم هی کم و کمتر میشه ولی خیلی به کندی کم میشه. در واقع وقتی n بزرگتر دارید، یه ترم رادیکال لاگ n ضرب میشه. یعنی ماکسیمم یه متغیر گوسی مستقل از مرتبه رادیکال لوگاریتم تعداد متغیرایی که دارید ماکسیمم حساب می‌کنید. درسته. این در حقیقت اینجا رقیب اون انگار فقط یه دونه رو میتونه انتخاب کنه، یا این یه دونه واحد داره، یه واحد اختیار داره، اون واحد میتونه پخش کنه. خب بهتره که خب بذاره روی یه دونه اونجا، ولی هر کدوم مستقلا میتونست انتخاب کنه. خب طبیعتاً به یه چیزی از اردر n بزرگ برابر اوضاع بدتره دیگه. خیلی جالبه. درست میگی. یعنی روشن شدیم ولی ناامید. با اون روشن ناامید با اون اسپارسیتی کاری از پیش نخواهیم بود. اوکی تمام شد حرفای من. اگه سوالی نیست میتونیم که دیگه بریم دوم برنامه. من نکته‌ای نیست دوستان. بسیار من بزنم فیلم ببینیم.
در حقیقت من راستش فکر کرده بودم که یعنی یه چند تا فیلم‌های مختلف دیدم که ببینیم مثلا چی رو ببینیم یا نه. این یه کسی هست به نام بوبک که اسمش رو زیاد شنیدیم در این درس و این یک وبلاگی داره، اسم وبلاگش هست آیم بندیت. طبیعتاً خیلی در این درس که کاری که خوب بود بکنیم اینه که این آدمو معرفی کنیم و وبلاگش هم معرفی کنیم که بخونیم. اون آدمیه که تلاش کرده هر چی مسئله اینجا هست هم جمع کنه، هم سعی کرده خیلی مثلا ارائه بده، ارائه‌اشو بذاره تو اینترنت، مطالب جدیدی که توی کنفرانس‌ها میاد و معرفی کنه و اینا. خیلی وبلاگ خوبی داره از این لحاظ، اگرچه کند آپدیت میشه به نسبت، ولی خوب سعی کرده دیگه همه موضوعات مربوط به بندی تو اونجا بیاره. البته خب موضوعات دیگه هم اونجا هست بیاره، کلا وبلاگ خودشه. میشه یه چیزی که به نظرم خوب بود در زندگی معرفی کنیم این بود. یه چیزای دیگه هست خوبه که معرفی کنیم ولی خیلی مستقیما شاید خوب نباشه. اینکه یه کنفرانسی هست کنم کنفرانس کلته که توی این کنفرانس یکی از چیزایی که حالا من نمیدونم یه سال اینطوری بوده یا هر سال اینطوری بوده، یکی از کارهایی که میکنن اینه که نتایجی که مردم گرفتن در مورد مسئله های مختلف، مثلا فرض کنید مثلا نتایجی که گرفتن در مورد مسئله مختلف که مربوط به لرنینگ کلت، یعنی فکر کنم کانفرنس آن لرنینگ تئوری مثلا یه همچین چیزی، چیزایی که اون تو در مورد لرنینگ نتایج گرفتن رو که عموما مثلا کنفرانس تئوریه، سخنرانی مختلف داره. یه سری سخنرانی حدود 5 دقیقه یا 10 دقیقه‌ایه، در نتیجه میان فقط صورت مسئله و ریزالت رو ارائه میدن و میرن و کلی از اینا هست، تعداد فراوانی از اینا هست. آدم اگه بخواد آشنا بشه با مسئله هایی که هست و ریزالت ها چه مثلا اونا رو ببینه خوبه. اون لیست اون فیلم های اونا رو پشته بود توی مثلا 1 سال، من نمیدونم چرا اینطوری شد، 1 سال وقت نرفتم نگاه کنم ببینم سالهای دیگه هم فیلماشون هست یا نه، ولی لیست 1 سال پشته بود اونجا فیلماشو که جالب بود ازش. اما اینکه چه فیلمی ارائه بدیم واسش من یه ذره گشتم که چون قرار شد یکی از گزینه‌هامون بود که امروز یه فیلم نشون بدیم و من فکر کردم دفترچه قبول نکردن که امروز یه فیلم نشون بدیم، ولی به هر حال من گشتم و چند تا فیلم پیدا کردم حالا تو زمینه مختلف بود. این یه دونه فیلم که الان میخوام نشونش بدم برای حقیقت یه جایی یه کنفرانس گذاشته بود که از صنعت، جاهای مختلف صنعت می اومدن مسئله مربوط به این اسم اون کنفرانس بود ML پلتفرم میت آپ، یعنی ماشین لرنینگ پلتفرم، که اینا جمع می شدن و مسئله های مختلفی که داشتن و کار مختلفی که در این زمینه کرده بودن شرکت بزرگ صنعتی ارائه میدن. این ارائه‌ای که من الان انتخاب کردم برای نتفلیکس، ولی تو اون کنفرانس اون روز فکرم یه روز مثلا 12 سپتامبر 2019 بوده، اون روز چند تا شرکت میان ارائه میدن. بکنم مثلا یکیش دراپ باکس بود، مثلا یکیش فیسبوک بود، یکیش نتفلیکس بود. از بین اونها همینطوری چون اسم نتفلیکس اولش عنوانش هم بندیت داشت و این انتخاب کردم، اگرچه همشون اشاره میکنن به اینکه مسئلهشون یه مسئله بندیته و عموما مسئلهشون هم مسئله ریکامندیشنه. حالا خب خودش هم مسئله رو توضیح میده، هم با حالا من یک زیرنویسی هم پیدا کردم براش بذارم. خب اینو با هم ببینیم دیگه. نمیدونم جالبه یا نه، من فکر کنم جالب باشه که یک ارائه یک کمی صنعتی تر و مسائل واقعی که با سر کار دارن توی مسئله بندی تو با هم ببینیم. خب حالا دیگه برم. Good afternoon, everybody. My name is Nandaman. Representing basically some of the bandit infrastructure that we use for personalization at Netflix. الان فقط من نمیدونم صدا رو میشنوی یا نه؟ خیلی صدا کم و ضعیف میاد. اینو من الان زیاد کنم اثر داره. این زیرنویسشو گوگل خودش تولید کرده. من همینجوری رفتم از این جایی که زیرنویس گوگل زیرنویس یوتیوب رو دانلود میکنه، چه مثلا ویتمای کالیگو نوشته بود زیرنویسش ویتمای کلیک. دیگه شما بیشتر به صدا توجه کنید تا زیرنویس. اونم جالب. چی؟ میگم ویتمای کلیک هم بد نیست، اونم لاغر. آره. And so, I'm hoping you are all subscribers. الان فرق میکنه یا نه؟ صداش فرقیه؟
برای من کمی بهتر شد. آیا یه راهی نداره که کلا صدا رو زیاد کنیم؟ پلیبک نمیدونم، کسی نمیدونه؟ شما یه کمی دیگه بذار پخش شه ببینیم مثلا چی. باشه. For Netflix, and you probably know the products, but just in case, kind of the bread and butter of recommendations hasn't changed much, or the main goal since the DVD days is like we have a very large catalog and we have very little time. Usually it's around 90 seconds before a user abandons the session if they don't find something that they want to watch. So we kind of have to condense this large catalog into a few choices that we think you're going to like to play. So that's really the goal. And of course, as if the company grows globally and the number of members, the scale becomes larger and larger on top of adding new content every day. So you have to keep up with that. And this is kind of an old figure, around 3 years old. Take it as you want. But basically, recommendations are very important for the company to move forward. So aside from the classic, okay, we have users, we have videos, let's see which ones we can pick for that user. We have also been kind of very interested in the past few years in what we call meaning, which is basically, okay, we are choosing or to put this title in front of you, like, why you will be interested to watch it and kind of what is the title about. And for example, just the other day, this is one of my profiles. And, in the billboard, I got this Netflix film, Falling in Love. I have no idea what it is. I have never heard of the title. And so, if it was put in front of me, I know, there's some engine behind that thinks I might like it. So we try to basically give you as much information as possible or evidence of the meaning. In this case, I guess it seems some sort of romantic thing. It's not clear if it's drama or comedy. So we'll try to basically give you as much evidence as possible. And just to kind of give you the contrast, like imagine if we were just to recommend you the movies just with the titles basically on a black screen. Unless you really knew, so of course Avengers, The Godfather, everybody knows about those titles. Unless we don't provide all this evidence, it's going to be very hard for you to choose new content. نمیدونم الان توضیح لازم بدم یا واضحه به نظرتون؟ داره میگه که حرفش اینه که ما فقط مسئله‌مون این نیست که یه فیلمای انتخاب کنیم و اونجا نشون بدیم. علاوه بر اون مسئله‌مون اینه که یه چیزی از فیلم اونجا نشون بدیم که مردم که میبینن بفهمن این فیلم چیه و میخوان دوست دارن اینو ببینن یا نه. و مقایسه کرده بود که مثلا اون چیزی که اونجا یه عکسی گذاشته بود و یه نوشته‌های اونجا در مورد فیلم گذاشته بود که مردم احساس کنن الان میخوان اینو باید ببینن یا نباید ببینن. و در مقابلش هم این شکل دومیه رو گذاشته که ببینین این میتونستی فقط عنوان رو بذاری. یعنی اینم یک مسئله ماست که چی از فیلم برداریم اونجا نشون بدیم که مردم بفهمن باید ببینن. And so here are some real examples of what we would call. So you can see, of course, there are all the different thumbnails or box art for the titles. There's some video, which is some sort of preview or trailer. There's a synopsis. There's the title of the row. And so basically all the yellow boxes that you see, we are going to try to not only include them so you have information, but also personalize them. So we'll have different trailers, different synopses, different row names to group titles. And we would like to actually personalize all those things to basically to give you us, the best information possible about the title for you. بچه و یه نکته دیگه هم که داره تاکید میکنه اینه که ما دوست داریم اینا رو همه رو پرسونالایز بکنیم. یعنی میتونیم یه جواب به زبان بندیتی ما یه کار اینه که یه چیز برای همه بذاریم، یه کار دیگه اینه که هر فیلمو انتخاب کنیم چی از اون فیلمو برای این آدم نشون بدیم که متوجه بشه میخواد یا نه. دسته‌بندی فیلم‌ها رو میگه میتونیم عوض کنیم، یه چیزی بذاریم که اون مثلا شاید فیلم‌ها رو جورای مختلفی دسته‌بندی کرد، یه جوری دسته‌بندی کنیم که مناسب اون فرد باشه. And so there are other examples, on the right side you can see in mobile. Aside from the picture, we also have, of course, some metadata or tags of what the movie is about. So at least now
I know it's more like on the comedy side, not so much drama. Even if you think as we go globally, some people prefer the original title. Some people might prefer, the title in their mother language that has been translated. So all these can be part of the experience and can be personalized. So that will be, aside of the bread and butter, one of the goals of the recommendation. And so, of course, you want to build some sort of framework that kind of works. You don't have to tweak or redo it every time you have, if I want to add one more synopsis, or like you want to add, I don't know, whether it won an award or not, I don't have to go and redo everything. So when you look kind of from high level, what we really need from the system to personalize all those things, first is you're going to have multiple choices for everything. So here's just an example of, a few images or box art you can have choose for Stranger Things. And the thing is, it's very hard to predict actually what resonates with before the title launches. You will be surprised of some of the things, that we've seen, like, so that basically, make people interested in the show. But for Stranger Things, is it the Demogorgon that is kind of scary, or is it the main characters with the kids? And aside from that, the taste also can change over time. And this is the perfect example. Season 1, nobody knew what it was about. It was a new show. So the 4 kids that are kind of cute, and like they seem to be having fun, that really resonated with the audience. But at this point, like, the font and the show has become very iconic. So for a lot of people, you just need to put that font type with that title, and they will immediately associate it, and and will want to watch more content. So it definitely can change over time. You need to incorporate that in the system. And at the end, something that was alluded, you lack. ببخشید که خیلی جالب بود، من تکرار کنم. میگه که و فرق و تو زمان تغییر میکنه این. یعنی یه چیزایی اول این یه سریال Stranger Things یه هم چیزه. تو سیزن اولش که اومده بود، ما باید اون بیشتر خوب بود که اون اکثر رو بذاریم که 4 تا بچه مثلا با نمکن و اینا، اونا رو بذاریم، مردم بیشتر جذب میشدن تا کلیک کنن. ولی تو سیزن دوم خیلی مهم نبود چی بذاریم، چون هم میدونستن این سریال در مورد چیه. نشه این ماجرا هم عوض میشه و ما باید تغییر کنه این چیزامون تو زمان. Actually do some sort of, if you want choreography or slate recommendation in technical terms, which is basically you're going to put all this evidence together, and you want to make sure that it's kind of well choreographed or well coordinated. So when you look at kind of all those desirable things, Bandit frameworks really work well, or seems to be a good framework to tackle the problem. And of course, there's a lot of literature on it, well beyond the scope. I'm going to be like a 1-slide summary, very brief. But basically, if you think about Bandit in general, like every session is going to be, like a very tiny A/B test. Is like you offer basically the users the red pill or the blue pill, and you see what happens. At the end, basically you get to observe the reward, whether it's like the user played, or the user stayed with the service, or it was retention. And you serve the blue pill or red pill with a certain probability that And at the end, basically, if you have given that choice to enough users, you'll learn basically, or you can learn that some people prefer to stay in the matrix. So, they are happy with just a fantasy world that is all nice and cute. And some other people want to basically find out the truth. And you will be able to predict that based on the previous experiences. This, of course, is a toy example. But if you go kind of into more technical, the key is basically to collect kind of golden data set, if you want. So for every interaction that the user has had, you want context or features, so from whatever country, the viewing history for us, even if you think the weather outside, like today, is hot, or if it was raining affects that decision, you will want to collect that. Anything that surrounds basically that session. You want, of course, to log what was shown to the user, and with what probability you shown to the user, so the propensity, so you can basically unbias the data that you will collect. And finally, as I showed before, the rewards, or what happened with that session, and what was the set of possible actions. So like
the possible images or the possible synapses or the things. And this is really kind of the key. Like once you have this data set, I'll show a few differences with, other machine learning approaches, but that's really the key. And actually, this is the hard part of the infrastructure, and this is what Elliot will talk about. So I don't have to talk about the hard part, but this is basically what we are after with the Bandit infrastructure. And of course, a few requirements, aside from collecting be able to collect the data is, of course, it has to be at network scale. You have to have some kind of, generic APIs if you want, so I don't have to kind of redo it every time for every asset. And then also you have to be able, so reward is very, can vary from problem to problem. It could be that some people are interested just whether the user played or not, in the 10 minutes after showing the image, or it can be that you are interested whether actually the user, stayed with the service for 3 months. And those are two very different, rewards. So the system has to be able to, to accommodate or these definitions, in a generic manner. I was saying that once you have the data set, most of it is pretty similar, or you can cast it as pretty similar to other machine learning approaches. It's true. The only thing, you'll usually work basically instead of models if you want. I mean, maybe it's just semantics. You'll have policies, which is what will, tell you what assignment to make for that user. And the policy will basically act on this slate object. So it's what we saw before, what we call slate is kind of the composition that you have. And once you know the composition, you can basically apply, if you want, a sequence. So each element, is one of the dimensions, and you can put it all basically in a vector that, if you read that vector, you can retrieve basically what was presented. So this is kind of the main object that the policy will work on. And the same way, in scikit-learn or Keras or whatever, you have usually model train or model fit or model predict, those things. Here, what you want is two key functions or methods, which is basically select. So you give a list of possibilities of candidates, and somehow that policy should return you what to show this to the user. And it should also tell you with what propensity. So you can basically debias the data. Those are, with those two things under the hood. So in select, under the hood, you will implement your usual some sampling that was mentioned before, or UCB or epsilon greedy, or, your own one. But always, under this interface. The other thing, of course, you want is offline, metrics. If you're doing classification, you have a UC or a precision and recall. If you're doing ranking, you have an MRR or NDCG. And so basically, usually for bandits, there's its own literature, a lot of variation, but you can basically, they all go around the same thing of this inverse propensity scoring, which is pretty easy to understand. You have the log data in the past. So for each user, we know we have presented them with a certain image or, the red blue field. And now you can go and you have a new policy and you can rerun that policy on the historical data. So it will make, certain assignments. And now, of course, the ones where it doesn't match the assignment of what you log, what you showed to the user and the new policy, you cannot say anything. You don't know what happened, what that will have happened in that case. But where it matches, you actually know the reward. Let's say in this case, it was whether they played or not. So you can actually compute the statistics on this. And in this case, if you count, we had 3 matches in total, 2 plays. So you will say that the expected, probability of play with the new policy will be 2/3. This is a very, again, toy example, but a lot of the metrics on, offline policy evaluation go along these lines. And so میتونید توضیحی بدین چی شد؟ میگه که فکر کردم این صدای اون آدم هست که داره ضبط میکنه سرفه میگه
این میگه که یه چیزی وجود داره به نام IPS. میگه که ما چیکار باید بکنیم؟ 2 تا تابع است باید پیاده سازیش بکنیم، خب، و همون تابعی که تصمیم میگیره هر یوزر اومد چیکار کنه. برای اون باید یه پالیسی انتخاب کنیم که پالیسیامون رو آپدیت میکنیم و بعد یه جوری پالیسیامون رو بسنجیم. گفت یک روش سنجش پالیسی همین IPS اینه که چیکار میکنه که یه پالیسی رو با داده های هیستوریکال اولویت میکنه، اینطوری که پالیسی یه چیزی میگه، بعد اون پالیسی اگه اون چیزایی که گفته بود بر پیشنهاداش با اون پیشنهادایی که اینا قبلا به اون طرف نشون داده بودن یکی بود، میشه تو اون موارد فهمید که این جواب این ریواردش چقدر. آخه خیلی بعیده که یکی باشه که مثلا به نظرت فضای کنشامون خیلی بزرگه و خیلی بعیده که 2 تا پالیسی دقیقاً یه پیشنهاد بدن. درست میگین، ولی خب خود اینم ببین چون این اطلاعاتیه که ما از گذشته داریم دیگه، درسته؟ درسته. خب دیگه یه جوری من نمیدونم، ولی به نظرم منظورش این بود که اینم یه جوری بندیته، این مسئله بندیتیه. ولی خب درست میگه که اینو لزوما هدفمون وقتی نخواهد بود که اینو ماکسیمایز کنیم. ولی خب ببینید، یعنی میخوام بگم که ماکسیمایز کردن این چیز خیلی بدی نیست، چیز خوبیه دیگه، به خاطر اینکه داره میگه که اون حداقل داره میگه که یه جوری دنبال این باشه که اون چیزایی که پلی کرده رو حتما نشون بدیم، اون چیزایی که بهش نشون دادیم و پلی کرده رو حتما نشون بدیم. من شاید درست نفهم. آخه مثلا پالیسی قراره که بگه کدوم بخش از فیلمو با چه توضیحاتی و اینا نشون بده، درسته؟ مثلا نه خیلی بزرگه دیگه مجموع انتخابامون. آره درست. این بی‌نهایت جور ما میتونیم کنش انتخاب کنیم. آره بی‌نهایت نیست. این دیدین گذاشت میگفت که به ازای هر فیلمی ما یه سری عکس داریم و یه سری جمله، یه سری تایتل. خب مثلا گفت چند تا پوستر به ازای هر فیلمی داریم. حالا سوالی که این یوزر اومد من کدومش بدم؟ درست. کدوم فیلم، کدوم پوستر و مثلا کدوم تایتل رو نشون بدم؟ مثلا چند 10 تا چیز بود، من کدوم رو نشون بدم؟ آره. اوکی مرسی. Example, but a lot of the metrics on, offline policy evaluation go along these lines. And so they can be implemented, basically with the Magic data set and your policy interface. IPS, self-normalized, doubly robust, even new metrics. So some of my colleagues will present in Brexit next week this recap new metric for policy evaluation and ranking. It goes as can be implemented in the same framework, and usually it's trivially parallelized. It's sample, it's by itself, but you have to really be careful because you have to consider all the possible candidates that you could show. Very easily, this can explode, and enlarge all the number of calculations you have to do. So you have to be a little bit careful in that. میگم چیزی رو که میگم درست بود. در حالت خودی مثلا وقتی که یه لیست داریم به کاربرنماش میدیم، چون جایگاه هم مهم میشه و دیگه در تعداد حالات خیلی زیاد، درسته. ولی خب منظور علیشه این بود که خیلی از حالتها هست که ما اگه پالیسیمون انتخاب کنیم نمیفهمیم که کار خوبی کرده یا نکرد. این کاملا درسته به نظر میاد دیگه. بفرمایید. من چیزی که یعنی برداشت کردم از صحبت دکتر علیشایی اینه که اگه مثلا حالا من این لیست رو میگم به خاطر اینکه مثلا توی لیست ممکنه که اون کاوری که داره به یوزر نشون میده همون کاوری باشه که مثلا پالیسی گفته ولی جایگاهش عوض شده باشه. بعد مثلا دوباره برای من بدیهی نیست که اینجا چه تصمیمی میگیره. یعنی یه سری جاهاش ممکنه اشتراک داشته باشه ولی یه سری چیزا هم مثلا متفاوت باشه. درسته. این درسته حرفتون کاملا. درست. من توضیح میدم چی کار کردن چون یه توضیح کلی میبینی، حالا میبینیم یه توضیح کلی میبینیم. مرسی. But yeah, basically now you also have your usual offline framework. And with this, I'm going to tell you how to get the magic data set so we can do machine learning. Okay. Can you hear me?
Yeah, I'm Elliot. So yeah, I'll talk a bit more about the data and some of the infrastructure we built around that Fernando's working on. So what data are we interested in? There's a kind of a few high-level buckets. The first being member activity. So these are kind of the actions that Netflix members might take. So they log in to the site, maybe they search for a title, maybe they play a title, anything like that. We have intent to treat, and this is basically a description of what Netflix wants to do. So, for example, we might have an algorithm that decides we should recommend Stranger Things, and maybe another algorithm that decides we should recommend Stranger Things with this particular image. In this case, it's the one with the Demogorgon. And we also have the treatment, and this is the actual experience as seen by the member, and it is subtly different from the intent to treat. So this is actually the recommendation that is being rendered to the member. So they've actually seen it, kind of it's taken effect, and another example of this is the actual displayed image, which may or may not be the same as the intended one. So, for example, if you have some business rules that might override the recommendation that your algorithm wants to make, that might change things. Or if you have some fallbacks that handle kind of failure modes in the system itself, you may get some differences. So it's important to know like what you wanted to treat the user with, and what actually they were treated with. Just a kind of more of a timeline view of when the data is when these data is produced. Kind of we have the members actions at the top where they log in. Netflix then can generate a homepage, for example, full of recommendations, and the ones that the member sees become treatments, and the cycle kind of continues. So we have all of this data that we're interested in, but we kind of need to connect them all together to actually make use of it. So one of the first things we need to do is to actually join the intent to treat with the treatment. And we do this to answer a number of questions, and here are a few of them. So for example, we want to know, kind of as we mentioned earlier, did the intent to treat actually take effect as expected? Which policy was actually being used? What were propensities? And what features were being used? And this is useful for us to build a training set. Second, we want to do attribution or reward computation. Basically, we want to take either long-term or short-term member activity and convert that into some type of reward. Could be anything from click-through rate to abandonment of some sort. And we also want to compute these rewards as soon as possible, so that we can keep our policies fresh and up to date and react to changes. The last step, which is basically just all the cool stuff that Fernando talked about earlier, is taking all this data, updating your policy, evaluating offline metrics, and then also pushing them back into production so that you can serve new recommendations. So as kind of bandits grew in popularity, or people's interest grew in using bandits, we kind of took all the learnings that we've had, and we were able to kind of build some common components of infrastructure that hopefully will make things easier as we scale out all the different algorithms that we're interested in using, and make things kind of work in a more reusable fashion. So first thing is to actually standardize the logging, basically standardize how we collect the data. So everything is kind of, we've spec'd out to be logged in a common format into centralized landing tables and topics. So it's very easy for us to know where to consume all of this data, and it's easy to kind of onboard new algorithms and data that they.
I've implemented the actual processing in real time that actually takes all this data and joins the intent to treat to treatment and treatment events. We also prepare all of the data, including the member activity, in a form that makes it easier to compute rewards, different kinds of rewards. And we also write all of this data out to Kafka and Hive for both streaming and batch consumption. In the batch case, we also provide a Spark library or client that helps with doing attribution or computing rewards. And basically, it gives some flexible processing support for our users. They get access to the data in events in sorted order by time and unbounded windowing support. So you can do things, short-term rewards, long-term rewards. And also, since we're kind of also data producers, as well as in this case, kind of the consumers, we can write these common optimizations to make queries faster for the queries that people often use. In addition to the library access to the data, we've also noticed a lot of kind of common patterns in which people want to write do their attribution. So we've tried to templatize a lot of these common ones to simplify the access to some of this data. So in general, we have this kind of configurable setup where you can specify what kind of treatment you're interested in, which set of treatment events you're interested in. You also specify like the set of actions you're interested in attributing to the treatments, what time window to look for these actions after the treatment, and also some sort of matching key to see if actually applicable. And basically, we can materialize this data for our users after they've kind of specified these cases, and they don't have to really worry about scheduling jobs or operational stuff. With actually running these queries. خب فقط بگم اینجا مسائل فنی بود دیگه، نمیدونم واضح بود یا نه. من فکر میکنم بقیه‌اش هم مسائل فنی، حالا ببینیم بعد آخرش میگم چی شد. یا بقیه دوست داشتم بگم چی شد. I'll go over a couple of high-level challenges that we faced while kind of working on this infrastructure. So Netflix is powered by a lot of microservices. So basically, when a device comes in and we need to serve, let's say, the homepage, everything goes through our landing kind of a edge service, and then it fans out to many microservices. So this is kind of walking through the simple case where the device makes a request and hits the edge service. An ID gets created and associated with that request and is kind of passed through for tracing through the different downstream requests. So let's say in this example that we're interested in looking at for data for selecting images. So we have an image selection service that has our algo running it. So eventually, when the request goes to the service, we can basically the algo actually do its computation and log all the necessary data about the intent to treat there, along with this ID, this ID1, right? So we have we'll log data like the actual image selected, maybe the features and the densities and stuff like that. Now, once we've selected once Algo has selected the image, of course, it gets sent back all the way to the device along with the ID. And when it is rendered on the screen, we can log the treatment event that has this ID and the image. So in order for us to match the intent to treat with the treatment event, we can just join by this ID because it's available in both places. In reality, a lot of
our services, most of our services, are fronted by a cache. So, and this cache is populated at some point in time prior to the actual request coming in. So it could be filled because of a previous request, or maybe even a pre-computed value. So at the time that the computation actually happens, we don't really know who actually will end up using this data. So we don't have that immediate connection. So when the actual request comes in to use the data, really only the cache gets queried, and the experience is served from there. So as you can see here, that we have no real way to know that ID2 should be kind of related to this intended ITT1. So as a part of our standardized logging, we've also introduced kind of an additional piece of data to be logged, which is basically ID pairs that allow us to get this information that we need. So for services that use data but don't necessarily do the computation, they would be logging these ID pairs so that we can actually reconstruct a graph that will allow us to complete these joins. So as I mentioned, we're doing most of this work in streaming fashion. So we had to face a lot of the kind of typical stream processing problems, like out of order data, maintaining state for joins, and also handling kind of widely varying traffic patterns. And this is all at is at Netflix scale with many microservices and personalization algorithms. So that even leads to just a lot of IDs in general and terabytes, many terabytes of state. Yeah. So is any of this actually being used? Yeah. So we have production systems as well as multiple A/B tests that are kind of powered by these different components. But I would say that we've kind of only started kind of leveraging it really, especially as Fernando mentioned, there's so many different things that we want to personalize in the whole experience that hopefully like the benefits will really be showing going forward now as we have just more and more of these things that we want to do. Thank you. Time for a few questions. خب ولش کنیم سوالش. خب ببین فقط من آره خب ببین چی شد، داستان چیه. اولی که خب خیلی مسائل فنی اینا دارن که به نظر نمیدونم حالا براتون جالب بود یا نه، خیلی مسائل فنی جزئی دارن که مثلا این دیتا رو باید که چه چیزایی نگه می‌دارن. جالب بود به نظر من که چیکار میکنن. اینا میگن که یوزر یه چیزی میخواد، اینو نگه می‌داره. بعد ما الگوریتممون یک کاری دوست داره بکنه، مثلا فرض کنیم که پیشنهاد میده با این توضیح این چیزا رو نشون بده، اینو نگه می‌دارن. بعد واقعا یه چیزی نشون میدن، اینا نگه می‌دارن. خب اینا رو نگه می‌دارن. یه مسائلی دارن در مورد کش و اینا خب بالاخره مسائل جزئیه. مثلا همونطوری که میگفت خب خیلی از این ریکوستایی که نمیره واقعا همه کاراش انجام بشه. میگه این ریکوست شبیه فلان ریکوست بود، جوابش رو سریع برمیگردونه. حالا در مسئله‌های مختلف. اینم یه چیزی که گفت. ولی اصل ماجرا چیه؟ اصل ماجرا اینه که به نظر من همونطوری که اون مسئله‌ای که دکتر علیشایی میگفتن اینجوری بود که اینا به نظر من آخر اصلش اینه که این کار میکنن. اینا داده‌های آنلاین رو ذخیره میکنن، داده‌های اتفاقایی که افتاده در گذشته ذخیره میکنن. همینطوری میگن ما این چیزا رو داشتیم، اینا رو نشون دادیم و این اتفاق افتاده. و خب یوزر چیکار کرده؟ مثلا اینا رو پلی کرده یا پلی نکرده. اینا رو نگه می‌دارن. بعدش یه دونه لرنینگ معمولی میزنن روی همه این چیزا، روی همه این ماجراها، روی دیتای گذشتهشون. فقط لرنینگ معمولی میزنن، یک خروجی یه لرنینگ رو نمیتونن درست بسنجن دیگه، چون ندارن که اگر فلان رو نشون میدادیم چی میشد. خب کاری که میکنن اینه که با داده‌های گذشته اینجوری، یعنی اگه
اشتراک داشت همه شرایطش با این داده گذشته اونجوری میسنجنش و ارزیابیش میکنه. به نظر من این کارو میکنه نتفلیکس، نمیدونم حالا درسته یا من نرفتم جای دیگه بخونم، اگه میدونستم امروز برای این فیلم رو نشون بدیم میرفتم میخوندم، ولی متوجه نشده بودم نرفتم بخونم. به نظرم نتفلیکس این کار میکنه، یعنی هنوز نتفلیکس با آن چیزی که ما در بندیت میخونیم و اینا خیلی فاصله داره. حالا اینکه بهتری یا بدتره، حداقل دکترش یه جایی احساس میکنن که خیلی هم فرق نمیکنه ها. آخه اولا که اسمش پس برای چی بندیت بود اگه این بود اپروچ؟ نمیدونم کامپوننت بندیتی داشت. نمیدونم چه صورت مسئله بندیت بود، من فکر کردم به اینم اینا میگم بندیت. و بعد اینکه خب خیلی سوال برانگیزه این اپروچ، به خاطر اینکه مثلا شما میخواین چند وقت یه بار دوباره مدل آفلاینتون رو ران کنی، مثلا اینا هر شب مثلا ران میکنن دیگه، یعنی رو کل داده هیستوریکال. آره یه کمی عجیب نیست بگیم یه هیست اینکریمنتالیه دیگه، بالاخره ما یه داده‌ای داریم به چه رسیدیم، باید مثلا همون رو یه کمی بهتر کنیم قاعدتا. راست میگی، نیتتون خوبه، ولی الان که این نگو ولی و اینم جالبه که این سال 2019 بوده ارائه دیگه. خب این میگفت تازه ما این چیزا رو پیاده سازی کردیم و خیلی هم ایده هایی داریم که پیاده سازی نکردیم. به نظر خودم جالب بود این حرفش. این که مسائل فنی خیلی باتلنک بزرگیه که به نظرم روشنه، یعنی همه در انبوه داده کر و کثیف عظیم غرق شدن دیگه. بله که طبیعیه، راست میگه. یعنی اگه بشه این، یعنی یه جوری مثلا این تیکه رو بهبود داد خیلی مهمه، ولی خب من که خیلی ارتباطم از دست دادم با تاک. ولی خب ولی صورت فنی منو به نظرتون چه در موردش؟ خب خیلی برام عجیبه، یعنی اگه که این جوری باشه. دقیقاً منم همینطور و به نظرم جالبه اگه اینطوری باشه. یعنی من نمیدونم که معنیش اینه که آیا اونو پیاده سازی نکردن، اینکه اونو بلد نبودن رو من خیلی باور نمیکنم، ولی آیا اونو پیاده سازی نکردن و ندیدن، یا یعنی هم وقتش نشده، یا پیاده سازی کردن و آخرش اینو نتیجه گرفتن این کارو. خانم ایمانی می‌پرسن داده رو استریم بررسی نمی‌کنن. این منظورتون اینه که آنلاین، یعنی هر داده جدید اومد مدلشون رو آپدیت کنن؟ نه خب نه، اصلا وقت نمی‌کنن که همچین کاری بکنن. خیلی خوب، اینم دیگه از این. من نکته دیگه ای نمیخوام بگم دیگه. اگه حرفی هست بفهمید، وگه نه که کلا کلاس ها تموم شد و این جلسه آخر بود و به خدا میسپاریمتون از این به بعد و به تمرین ها و احتمالاً پایان‌تر بپردازیم. و علاوه فردا پیامی داریم متاسفانه در انبوه کارها گم شده، ولی جوابتون میدم. یه نکته ای نیست؟ از شما درد نکنه و ممنون. خسته نباشی. خیلی ممنون، دست شما درد نکنه. خدا حافظ.